اگه شما هم مثل من عاشق پستا هستین، پس این پیتزای پستا رو از دست ندین. برای شروع کار یه حبه سیر نیاز داریم که بعد اونو ریز خوردش کنیم. یکم روغن زیتون میریزیم داخل تابمون. حالا سیرا رو میریزیم توش تفت بدیم. مرغا رو به نوارای نازک برش بزنید که خیلی زود بپزن و اینجوری خوشمزه ترم میشه. سیرا حسابی سرخ شدن، بهش مرغا رو اضافه میکنیم. ببین این پیتزا انقدر خوشمزه است که اگه حتی شما گیاهخوارم باشید میتونید راحت درستش کنید، چون حتی بدون هر گوشت و مرغی هم خیلی خوشمزه میشه. یه کوچولو زردچوبه با فلفل و نمک و آویشن بهش اضافه میکنیم. سس پستو خیلی ساده است. ما ریحون نیاز داریم، یه مقدار کمی ریحون. ببین برای مغزیجاتش هم در اصل شما باید دونه کاج استفاده کنید، ولی هر مغزیجات دیگه اینو خوشمزه میکنه. من امروز دارم از بادوم هندی خام استفاده میکنم چون یه طعم کریمی خیلی خوبی بهش میده و من دوست دارم. و یه حبه سیر نیاز داریم. به اندازه 2 قاشق هم پنیر پارمزان. یکم روغن زیتون بهش اضافه کنید، دیگه کافیه. شما اگه دوست داشتین میتونید خیلی راحت سس پستوشو از بیرون آماده بخرین. دیگه من دوست دارم خودم درست کنم، به نظرم مزهش خیلی خوشمزه تره. این از سس پستومون، چقدر خوش رنگه. به به، مرغامون که آماده شده، چقدر خوش رنگه. خب ما یکم قارچ نیاز داریم. ببین یکی از دوستام گفت اگر قارچ رو نازک خورد کنی دیگه آبش در نمیاد. منم اینو امتحان کردم، واقعا راست میگه و دیگه آب ننداخت قارچ. اینو شما هم حتما امتحان کنید. ببین این خمیر رو من دیروز درست کردم، گذاشتم مونده، شما ببینید فقط. به به. روی سطح کار یکم آرد میپاشیم و دستمونم به همون آرد آغشته میکنیم. خمیر رو میریزیم رو سطح کارمون. یک کوچولو هم من روش آرد میپاشم، خیلی کم. حالا این خمیر رو آروم آروم شروع میکنیم به باز کردن. ببین نمیدونی چقدر لطیف شده. همینطوری از وسط شروع کنید هولش بدید به اطراف. هر چقدر دوست دارید حجم خمیرتون بیشتر باشه، یعنی بشه خمیر آمریکایی، خب باید خمیر بیشتری بگیرید. ولی اگر میخواید بره به سمت ایتالیایی و خیلی خیلی نازک شه، میتونید تقریبا نصف خمیرتون رو استفاده کنید. این خمیر الان از 250 گرم آرد تشکیل شده. حالا اگه دوست داشتین بگید یه بارم من دستور این خمیر رو واسهتون بذارم. خب من اینو گذاشتم روی یه کاغذ روغنی که بعداً راحت تر بتونم بذارمش توی فر. حالا شروع میکنیم این پستو رو به کف این خمیرمون مالیدن و همه جاش این سس میزنیم. حالا روی سسمون پنیر پیتزا رو میریزیم. این مرغای خوشگل و سبز رنگمون هم بهش اضافه میکنیم. قارچا رو هم بهش اضافه کنید. حالا هر چقدر دوست داشتید قارچ رو بریزید. من این فرمو وقتی شروع به کار کردم رو بیشترین دمایی که فرم داره گذاشتم داغ شه. این موضوع خیلی مهمه و این باعث میشه پیتزاتون خیلی زود بپزه. دوباره روشو با پنیر پیتزا میپوشونیم که خیلی خوشمزه ترش میکنه. ما خیلی تند خوریم، برای همین روش هالوپینیو هم میریزم. اگر شما تند دوست ندارید این قسمت رو اصلا رد کنید و ازش صرف نظر کنید، چون پیتزای شما رو تند میکنه. آخرین آیتم هم که این پنیر موزارلای خیلی کوچولوان که خیلی خوشمزن، همینو کشدار و لطیفش میکنن. حتما اینو امتحان کنید روی پیتزاهاتون، هم خوشگلش میکنه هم خیلی خوشمزش میکنه.
بریم که این پیتزا خوشمزه‌مون رو بذاریم تو فر که خیلی سریع آماده شه. واقعا بی‌صبرانه منتظرشم. بریم این پیتزای خوشگلمون رو برش بزنیم. به به. اینم از پیتزای پستو خوشمزه‌مون که مطمئنم اگه امتحانش کنید عاشقش میشید. اگه دوست داشتین این اپیزودو حتما لایکش کنید و واسه یکی از دوستاتون هم بفرستینش. کامنتاتون به ما خیلی انرژی میده. حتما کامنت قشنگتون رو واسه ما بذارید و اگرم هنوز منو سابسکرایب نکردید ممنون میشم سابسکرایب کنید و منو حمایتم کنید. مرسی. تا بعد.